شبیه ساز پلی استیشن 3 روی موبایل اومد. خب شاید سوال کنین شبیه ساز پلی استیشن 3 روی موبایل یعنی چی؟ بذارم براتون مشخص کنم. یعنی جی تی ای وی روی موبایل، لاست آف اس 1 روی موبایل، آنچارتد 2 روی موبایل، کال آف دیوتی بلک آپس 2 روی موبایل، مدرن وارفر 2 روی موبایل، کل اساسینز کرید های کلاسیک 1 2 3 برادرهود روی موبایل، دیمن سولز روی موبایل و گاد آف وار 3 روی موبایل. و خودم هم باورم نمیشه که بعد از آموزش پلی استیشن 2 روی موبایل اومدیم سر وقت پلی استیشن 3 روی موبایل. از اینه که نسخه های آزمایشی پلی استیشن 3 از 2 هفته پیش منتشر شده و اینکه من این 3 روز گذشته رو 8 تا از نسخه های آزمایشی این دوتا برنامه رو تست کردم و به این گیم پلی هایی که توی تصویر میبینین رسیدم. و اینکه اضافه کنم این نسخه هایی که من استفاده کردم نسخه های آزمایشی ان و هنوز کامل نشده برنامه، پس ممکنه که با مشکلات زیادی روبرو بشین، اما یک آموزش راحتی بهتون میدم که هر نسخه جدیدی اومد بتونین ازش استفاده کنین. خب بریم سر وقت آموزشش که کلا 2 قسمت داره. اولین قسمتش اینه که باید فریمور نصب کنین که این گزینه رو میزنین و فریموری که دانلود کردین رو نصب میکنین. بعد صبر میکنید تموم بشه. بعد از اینکه فریمور تموم شد حالا باید بازی رو نصب کنین. برای بازی نصب کردن روی دکمه بعلاوه میزنین و اینجا بازی رو نصب میکنین. برای تنظیماتش هم شما میتونید دقیقاً تنظیمات اون نسخه پی سی رو کپی کنین و همشون یکیه با هم. خوبی این برنامه اینه که یه قسمتی برای تنظیم گرافیک درایور داره که روی اسنپ دراگون 50 تا 60% روی پرفورمنس میاد که میتونین همون گرافیک درایورایی که مشخص کردم برای ویدئوی دارک سولز 60 FPS روی موبایل رو استفاده کنین. خب بعد از تستام همیشه این برنامه با آپدیتاش هم حتی کرش میکرد، برای همین ترجیح میدم از این برنامه استفاده نکنم و از برنامه APS3A استفاده کنم. خب برنامه APS3A هم همین جوریه و اول باید فریمور رو نصب کنین که اینجا قسمت اینستال فریمور رو میزنین و میریم فریمور رو پیدا میکنیم و نصب میکنیم. و این قسمت هم برای اینه که بازی رو نصب کنیم و فایل بازی رو بهش میشناسونیم. حالا رفرش رو میزنیم تا بازی رو بهمون نشون بده و اینکه یه بار وارد بازی میشیم تا فرآیند نصبش تموم بشه. خب این برنامه گزینه دیگه ای داره که اینجا میتونید دونه دونه مشخص کنین که کدوم دکمه مال کدوم دکمه دسته است. و اینکه یه قسمت دیگه ای که داره تنظیمات تاچ اسکرینش رو میتونین تغییر بدین که برعکس قبلی دکمه R3 و L3 هم داره. خب این برنامه قسمت تنظیمات نداره و باید شما کانفیگ فایل رو به صورت دستی ادیت کنین. همونجوری که تو تصویر میبینیم من با ادیتور متن ES فایل اکسپلورر که قبلا معرفی کردم استفاده میکنم و اینجوریه که میتونین ترو فالس بزنین و غیره. و اینکه صادقانه بگم صبر کنین تا مثل اون برنامه قبلی بیاد، چون تنظیمات کانفیگ فایل یکم سردردآوره. خب 3 تا نکته مهم دیگه میمونه که حداقل سیستم مورد نیاز این برنامه است و بازی‌ها رو از کجا پیدا کنیم و اینکه فایل‌ها رو از کجا پیدا کنیم که توی دیسکریپشن براتون توضیح دادم. و اینکه 1 ساعت و نیم دیگه عیده و عیدتون مبارک.